الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وعبد الرحمن يحيى ابن علي حجوري. ما غافل نیستم بچه خیزوندم کلتنگ میخوریم. شیخ میفرماید که بسم الله الرحمن الرحیم، به نامهای الله بخشاینده و مهربان آغاز میکنم. یکم سوال، اذا قیل لك من خلقك، اگر تو را پرسند تو را کی آفرید؟ فقل خلقنی الله و خلق جمیع المخلوقات، پس در جواب چنین بگو مرا و همه مخلوقات را الله آفرید. و دلیل قول الله تعالی و دلیل شیء، یعنی پس در جواب چنین بگو پروردگار من و پروردگار همه چیز الله است. و دلیل قول الله تعالی، و دلیل سخنی الله تعالی است. قل اغیر الله ابغی ربا و هو رب كل شیء، یعنی بگو آیا جز الله پروردگار جویم و پروردگار هر چیز است. سوره انعام آیه 164. و قوله تعالی، و سخنه تعالی است الحمد لله رب العالمین، یعنی ستایش الله را که پروردگار جهانیان است. الله تو را برای چی آفرید؟ فقل خلقنا لعبادته، پس در جواب چنین بگو او ما را برای عبادتش آفرید. فهمیدید؟ ما را برای چی آفرید؟ برای عبادت. عبادت هر سخن و عملی را مینامند که دوست داشته شده و پسندیده الله باشد، خواه آشکار باشد و خواه پوشیده. و دلیل قول الله تعالی، و دلیل سخنی الله تعالی است و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یعنی جن و انس را جز برای عبادت خود نیافریدم. سوره زاریات آیه چند؟ 56. سوال چهارم، اذا قیل لك ما دینک، یعنی اگر تو را پرسند دینی تو چیست؟ فقل دینی هو دین الاسلام الحق، یعنی پس در جواب چنین بگو دینی من دینی اسلامی حق است. و دلیل قول الله تعالی، و دلیل سخنی الله تعالی است ان الدین عند الله الاسلام، یعنی هر آن دین در نزد الله اسلام است. سوره آل عمران آیه چند؟ 19. و قوله تعالی، و سخنه تعالی است هو الذي ارسل رسوله بالهدى و دین الحق، یعنی اوست که پیامبر خود را با هدایت و دین حق فرستاد. سوره توبه آیه 33. و قوله تعالی، و سخنه تعالی است و من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه و هو فی الاخره من الخاسرین، یعنی و هر کس که دین جز اسلام اختیار کند از او پذیرفته نخواهد شد و او در آخرت از زیان دیدگان خواهد شد. فهمیدی؟ یعنی سوره آل عمران آیه چند؟ 85. بعدا در تعلیق است گفته است که تعلیق کرده الاسلام هو الصراط المستقیم، اسلام راه راست است. و دلیل حدیث النواس بن سمعان رضی الله عنه قال، و دلیل حدیث نواس بن سمعان رضی الله عنه است که پیغمبر